سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. توی این ویدیو قراره که بافتن رج 114 از ماندالای همیشه بهار رو با هم دیگه تمرین کنیم و بگم که این رج از رج‌هایی هستش که خودش توی چند مرحله بافته میشه. در اصل ما توی این رج میایم یک سری موتیف رو میبافیم که این موتیف ها گوشه کار ما متصل میشن و فاصله بین این موتیف ها با بافت های رج های بعد پر میشه. خب برای شروعش لازمه که من یک دونه حلقه جادویی داشته باشم و داخل حلقه 16 تا پایه بلند ببافم. ببینید این 3 تا زنجیره‌ای که ابتدای کارم میزنم رو هم اینجا پایه محسوب میکنم. غیر از این 15 تا پایه بلند داخل این حلقه میبافم. خب دوستان، من این 16 تا پایه رو بافتم. اول و آخر رجم رو به هم دیگه متصل کردم و شد پایان مرحله اول این رج. در اصل رج اول این موتیف رو بافتم. حالا میخوام که رج دومش رو شروع کنم. پایه هایی که لازم دارم پایه بلند هستش، پایه بلند برجسته از پشت. پس یک حلقه روی قلاب میام اینجا. ببینید یک نخ میگیرم روی قلاب رو از پشت کار میارم جلو، یک دونه پایه رو میگیرم و میبرم عقب. این یک دونه پایه رو به شکل یک پایه بلند میبافم. اگر شما دوست نداشته باشید عین من ببافید، میتونید اینجا نخ رو از پشت متصل کنید و 3 تا زنجیره بزنید. خب این پایم رو که بافتم، یک دونه زنجیره میزنم و میام پایه بعدی رو هم به همین ترتیب میبافم. تنها نکته‌ای که اینجا نباید فراموش کنید این یه دونه زنجیره هستش که بین پایه های بلندمون میزنیم و این کار رو تا انتهای رج تکرار میکنم. قاعدتا باید 16 تا پایه برجسته از پشت ببافم. ابتدای رج سوم این موتیف هستم. دوستان این بار قراره که پایه هم پایه کوتاه برجسته از رو باشه. در اصل این 2 رج ابتدای این موتیف مثل گلهایی هستش که ما قبلا با هم دیگه تمرین کردیم توی این بافت، اما از رج 5 به اونور خب قضیه فرق میکنه. خب ببینید من میام اینجا و پایه کوتاه میزنم. اول یک حلقه میزنم روی قلاب و میام یک دونه از این پایه ها رو میگیرم، یک پایه کوتاه هم رو میبافم، یک زنجیره و میام روی پایه بعدی، یک پایه کوتاه، یک زنجیره، باز هم یک پایه کوتاه، یک زنجیره. این کار رو تکرار میکنم تا انتهای این رج. خب من انتهای رج هستم. یک توضیح به دوستان تازه کار بدم. ببینید دوستان، وقتی که مثل من میبافید پایه ها رو، حالا چه پایه کوتاه باشه چه پایه بلند، وقتی که میخواید اول و آخر رج رو به هم متصل کنید، قلاب رو باید ببرید این بخش، ببینید زیر این گندمی که اینجا وجود داره و یک بست بزنید. اگر هم که نه شما نختون رو متصل میکنید، یک زنجیره میزنید و پایه رو میبافید که خب بست جداست. اما برای بافتن رج 4 رو ببینید، رج 4 عذرخواهی میکنم، این سوختگی در اذیتم میکنه روی دستم. خب ببینید برای بافتن رج 4 رو من باید یک بار دیگه عین رج سوم رو تکرار بکنم. حالا این که پشتش این بافت رو انجام بدم یا این که جلو، اصلا توی این موتیف فرق نمیکنه. من همین جلو بافت میزنم. باز یه حلقه روی قلاب، یکی از پایه ها رو انتخاب میکنم، پایه کوتاه هم رو میبافم، یک زنجیره، باز میام ببینید پایه کوتاه بعدی، یک زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم تا انتهای رج 4. میخوام که رج 5 رو شروع بکنم. میام ببینید روی این بخش، این قسمتی که بافت صورتی رنگ من هستش، یعنی از بین این بافت ها ببینید با قسمت پشت کاری ندارم. میام این ردیف رو میگیرم و بافتم رو شروع میکنم. پایه هایی که قراره ببافم پایه کوتاه و بلند هستش که حالا توضیحش رو میدم. داخل یکی از این ببینید فضاهای تک زنجیره‌ای نخم رو متصل میکنم و پایه کوتاه اول رو همینجا میبافم. میام حلقه بعدی، فضای خالی بعدی، اینجا یک دونه پایه کوتاه، 2 تا دونه زنجیره و 5 تا پایه بلند. 1 2 3 4 و 5. 2 تا زنجیره رو میزنم و اینجا باز هم ببینید یک پایه کوتاه میبافم.
این میشه یک دونه گلبرگ. میام فضای خالی بعدی، فقط یک کوتاه. باز هم میام فضای بعدی، یه دونه کوتاه، 2 تا زنجیره و 5 تا بلند. 1 2 3 4 و 5. باز هم ببینید 2 تا زنجیره، یک کوتاه توی همین بخش. تنها نکته‌ای که توی این رنج رعایت بکنید این هستش که دوستان موقع بافت مواظب باشید که این بافتی رو که اینجا من با زرد رنگ بافتم روی این هیچ بافتی انجام ندید، چون برای رنج‌های بعد لازمش داریم. برای بافتن رنج شیشم میام فاصله بین 2 تا گلبرگ رو در نظر میگیرم. گلبرگ رو ببینید میارم جلو، پشتش این قسمت زرد رنگ میخوام که بافتم رو شروع بکنم. دقیقاً جایی که پای کوتاه هستش میام پشت، ببینید این قسمت نخ رو وصل میکنم و بعد از اتصال نخ همینجا یک پایه کوتاه میبافم. حالا میام فضای تک زنجیره‌ای بعدی، یه دونه کوتاه و 2 تا دونه بلند. 1 2. بازم یه دونه کوتاه همینجا. میام فضای تک زنجیره‌ای بعدی، فقط یک کوتاه و فضای بعدی یک کوتاه، 2 تا بلند و یک کوتاه و عین این بافت تکرار میشه تا انتهای این رنج. برای بافتن رنج هفتم من میام این قسمت پشت، ببینید گلبرگ هایی که من اینجا با رنگ قرمز رنگ بافتم، وسط این گلبرگ ها رو در نظر میگیرم. توی این گلبرگ ها ما 4 تا پایه داشتیم، 1 پایه ببینید و 2 پایه این سمت، 1 پایه و 2 پایه هم این سمت، وسطش میشه اینجا. اما من برای بافتن قلاب رو نمیبرم اینجا، برای اینکه بافت تمیزتری داشته باشم میام بالاتر، قلاب رو میبرم زیر گندمی پایه سوم. ببینید اینجا نخم رو وصل میکنم و بافت رو انجام میدم. خب برای این کار یک حلقه روی قلاب و اینجا یه دونه پایه کوتاه و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4. میام وسط گلبرگ بعدی، ببینید گندمی پایه سوم رو انتخاب میکنم و یه پایه کوتاه، 1 2 3 4 تا زنجیره. باز هم میام ببینید اینجا یک پایه کوتاه و عین این بافت تکرار میشه در طول این رنج. خب من برای بافتن رنج هشتم باید نخم رو منتقل کنم به فضای 4 زنجیره‌ای. ببینید با یه بست زدن این کار رو انجام میدم. پایه هایی که قرار اینجا ببافم پایه چوب هستش یا همون پایه های 4 تایی. به جای پایه اول من باید 5 تا زنجیره بزنم، 1 2 3 4 و 5 و بعدش میام پایه چوب نم رو میبافم، 4 بار نخ میگیرم دور قلاب، وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم. قاعدتا پایه چوب باید توی 5 مرحله بافته شه. ببینید 2 تا، یکی اول، دوم، سوم و 4. 4 تاشون رو میبافم، مرحله 5 رو نمیبافم، اجازه میدم اینجا ببینید نخش حلقش روی قلاب من باقی بمونه. باز هم این پایه رو تکرار میکنم، 4 بار نخ دور قلاب میگیرم و پایم رو میبافم به این شکل و باز هم تکرار. خب 1 2 3 4. ببینید با زنجیره های اولیه من باید اینجا 6 تا پایه داشته باشم، پس باید دوباره این کار رو تکرار کنم. وقتی که تعداد پایه های من اینجا رسید به 6 تا پایه نخ میگیرم دور قلاب، ببینید همه رو با هم دیگه یکی میکنم و 3 تا دونه زنجیره، 1 2 3. اینجا یک گلبرگ رو بافتم، شروع میکنم به بافتن دوباره کناره همین گلبرگ. باز هم پایه هم پایه چوب هستش. این پایه اول، دوم، سوم و 4.
این پایه 5، این هم پایه 6. و باز ببینید تمام نخهای روی قلاب با هم یکی میشه. اینجا من 6 تا پایه بافتم، یک نخم از قبل اومده، به خاطر این تعداد نخهای من اینجا 7 است. همه با هم دیگه یکی میشه. میتونم برای اینکه بافت تمیزتری داشته باشم قلاب رو از زیر گلبرگ رد بکنم، یک پایه کوتاه بزنم. این پایه کوتاه رو اگر میزنید خیلی شل نزنید برای اینکه بافتتون تمیزیش رو حفظ کنه. و 3 تا زنجیره. خب میام باز هم ببینید 4 تا نخ روی قلاب وارد این فضا میشم و پایه های چوب رو میبافم. داخل هر کدوم از این فضاهایی که اینجا دارم باید 2 تا دونه از این گلبرگ ها ببافم و هم بین 2 تا گلبرگ هایی که توی بخش بافته شدن من 3 تا زنجیر فاصله میزنم و هم وقتی که میخوام برم سراغ فضای خالی بعدی باز هم 3 تا زنجیر فاصله میزنم و این بافت تکرار میشه تا انتهای رج 8.